در حین بارداری من ویار که داشتم، نمیدونم برای بچهای دیگه اینطوری نبودم، هر غذایی نمیتونستم بخورم، هر لباسی نمیتونستم بپوشم، هر برنامه تلویزیونی نمیتونستم ببینم. با دوستام که صحبت میکردم میگفتم خدا میدونه این بچه چیه، کیه. حالا به جرئت میتونم بگم، میگفتم یه فرشته است، چیه خدا این با بقیه فرق داره. من از زیر ناخنام خون میومد. عزیزی که خواهرشون شهید شده بود اهل یاسوج بودن، این مرتب آب معدنی خالی میکرد رو سر و بدن من، فقط میگفت حاجی من خواهرمو از شما میخوام. برام خیلی سخت بود. شهید محمد طاهای ملاحی فردای روز دوم پیدا کردم، فقط یک پا سالم بود. من از روی کتاباش که در آوردم دیدم نوشته محمد طاهای ملاحی. در آوردم، سرم انداختم پایین، باباش متوجه شد، گفت حاجی طاهای منو پیدا کردی؟ مگه پیکر امیر رو دفن نکردین شما؟ بله من راضی نبودم به اون. یعنی دنبال این بودین که دست و سرش پیدا کنم. من چهره امیر رو میخواستم ببینم. بسم الله الرحمن الرحیم. همه چیز از آن پیمان آغاز شد. آنگاه که امین الله راه حقیقت را برای ابدیت نشان داد. اما حقیقت در کربلا با خون حسین علیه السلام امضا شد. حقیقتی از غیرت نخلستان‌های جنوب تا ایستادگی جنگل‌های شمال و ناگهان انفجار نور. انقلابی که در آتش دفاع مقدس صیقل خورد و در دفاع از حریم حرم بالغ شد. اما آزمونی سخت فرا رسید. داغ جانکاه رهبرمان در میان شعله‌های جنگ رمضان. ما از قدیر آمدیم، در کربلا آموختیم و امروز در راه قدس منتظر طلوع خورشیدیم. او خواهد آمد. اوست که میراث دار عدالت است. میراث. بسم الله الرحمن الرحیم. لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. عرض سلام و ادب و احترام دارم محضر یکایی که شما بینندگان عزیز و ارجمند برنامه میراث. امیدوارم که عزاداری هاتون مورد قبول درگاه احدیت قرار گرفته باشه. ما را از دعای خیرتون محروم نفرمایید. خوش آمدید به ششمین شب از برنامه میراث، روایت امیرعلی 7 ساله دانش آموز شهید مینابی که کوله پشتیش و کیف مدرسهش پر از بصیرت شد و نیمکتی که روش می نشست سکویی شد برای پرواز. امیرعلی که با هزاران هزار آرزو به اصلی ترین آرزوی زندگیش رسید که اون شهادت بود. امیرعلی که الفبای سرخ شهادت رو مشق کرد. امشب محضر خانواده عزیز شهید امیرعلی کمالی هستیم و همینطور معتمد و بزرگ عزیزان مینابی جناب آقای حیدری که امشب میهمان برنامه ما هستند. من سلام عرض میکنم هم محضر جناب آقای حیدری عزیز، هم سرکار خانم کمالی مادر شهید امیرعلی کمالی. انشالله که امشب گفتگوی ما و ثمره گفتگوی ما
مورد قبول همه شهدا، به خصوص شهید دانش آموز ما امیرعلی کمالی قرار بگیره. جناب حیدری عرض سلام دارم، محضرتون بفرمایید. عرض سلام و ادب و احترام محضر شما مجری توانمند. بنده عباس حیدریار، داوطلب فعال جمعیت هلال احمر، قریب به 35 سال سابقه پوشیدن و افتخار پوشیدن لباس جمعیت هلال احمر شهرستان میناب را دارم و قریب به 4 سال به عنوان خادمیار حرم آقا علی ابن موسی رضا در میناب مشغول به فعالیتم. بزرگوارید، خیلی ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید جناب حیدری. انشالله در ادامه گفتگو محضرتون هستیم و صحبت‌های شنیدنی شما رو میشنویم. من سلام عرض می‌کنم خدمت شما خانم کمالی. شما بفرمایید آغاز کنید. انشالله با سلام و احترام به بینندگان و گفتگومون آغاز می‌کنیم. بفرمایید. بسم الله الرحمن الرحیم. منم سلام عرض ادب و احترام دارم خدمت شما مجری توانمند سلام و عوامل پشت صحنه و بینندگان عزیز. بزرگوارید خانم کمالی، ما توفیق داشتیم که قبل از برنامه میناب خدمت شما برسیم و عرض ادب کنیم محضر همه شهدای میناب، مدرسه میناب، علل خصوص شما و دوستانی که خدمتشون هستیم این شبها. امیرعلی تا اونجایی که ما میدونیم و شنیدیم دانش آموز 7 ساله‌ای که علاقه‌مند به قرآن بود، دانش آموز 7 ساله‌ای که خانواده از صداقتش میگن، از محبتش میگن، اما اینها کافی نیست برای اینکه بیننده‌های ما بهتر بتونن بشناسن امیرعلی رو. ما از شما خواستیم که تشریف بیارید به برنامه و مفصل‌تر در مورد این شهید عزیز شما صحبت کنید. بفرمایید از هر نقطه‌ای که فکر می‌کنید بهتر میتونید شهیدتون رو معرفی کنید. یک گزیده از برکات امیر بگم، از اینکه قبل از اینکه من امیر رو باردار بشم امیر چه برکاتی داشتم. بعد تولد بچه اولیم هر ساله روزه امام حسین تو خونم بود. بعد به فکر این افتادیم که خونه بخریم. نمیدونم چطوری این رزق و روزی جمع شد. سر 2 ماه ما 100 تومن جمع کردیم، خونه رو خریدیم. وقتی قولنامه خونه رو نوشتیم اون ایام 40 تموم شد، بعدش من فهمیدم باردارم برای امیرعلی. آها، نمیدونستی؟ نه نمیدونستم. یعنی تصمیم گرفتید که خونه بخرید؟ آره. ولی نمیدونستید نمیدونستم باردارم برای امیرعلی. در حین بارداری من ویار که داشتم، نمیدونم برای بچهای دیگه اینطوری نبودم، هر غذایی نمیتونستم بخورم، هر لباسی نمیتونستم بپوشم، هر برنامه تلویزیونی نمیتونستم ببینم. با دوستام که صحبت میکردم میگفتم خدا میدونه این بچه چیه، کیه. حالا به جرئت میتونم بگم، میگفتم یه فرشته است، چیه خدا این با بقیه فرق داره. سر امیرعلی ویار آره داشتم. داشتید؟ ولی ولی هر میوه‌ای که برای بقیه میخوردم نمیتونستم. برنامه تلویزیونی هر برنامه رو نمیتونستم ببینم. سخت بود برام، اصلا بیزار بودم از این فضا، از اون برنامه. سر بقیه بچه‌ها اینجوری نبود؟ نبودم. 8 ماه باردار بودم برای امیر. رفتم سونوگرافی، اونجا که رفتم گفتن که دیگه آب دور بچه کمه، گفتن باید بستری بشی. گفتم من این بچه رو دست اول فاز دادم. چرا تعجب کردن؟ این بچه ناامید شده بودن؟ یعنی من آب دور بچه که کم باشه احتمال زنده شدنش کمه. نمیدونم چه حکمتی بود، شاید معجزه آقا ابوالفضل بود که تو بیمارستان اگه من خواب بودم، اگه بیدار بودم، اگه می نشستم، ماما در کنار من بود. رو تخت مادر من ندیدم که مامایی بیاد بخوابه، همش حواسش به من بود. امیرعلی یک شنبه شب 19 شوال 2/4/98 ساعت 8 شب امیر به دنیا آمد. ما کلا بی‌نیاز شدیم. از چه لحاظ؟ از لحاظ مالی، از همه لحاظ. قبل امیرعلی اوضاع مالی خوب نبود؟ قبلش کار میکرد، شغلش آزاد بود، خب نه اینطور که دیگه اونطوری که باید و شاید استفاده کنیم. کم کم این رزق روزی رسید به یه تیکه باغ کوچکن خریدیم درست همون جایی که امیر دفنه. بعدش هنوز به 2 سال نرسیده بود که ما ماشین خریدیم. ماشین نداشتیم قبل؟ نداشتیم تا اینکه رسیدیم به پیش دبستانی. گفتم بهترین پیش دبستانی رو برای امیر
در نظر بگیرم. وقتی از خانم فرهادی میپرسیدن امیر چطوره، میگفت از اداره که میان نمیذاره نفس بکشه. جوابشونو میده. تو پیش دبستانی امیر آیت الکرسی حفظ بود. تو پیش دبستانی تصمیم گرفت که آتش نشان بشه. یه خورده شخصیت امیرعلی رو برای ما باز میکنید که من خودم خیلی دوست دارم اینو بدونم که یک نوجوان 7 ساله چجوری زندگی میکرده. شاید مثلا یه ویژگی رو که از اقوام گفتن از امیرعلی، شاید معلمش گفته که برای شما جالب باشه، اینو برای ما روایت کنید. امیر خیلی مهربون بود. خوب. همش منو میبوسید، همه خانواده‌مونو. ارتباط هر کجا. دلی با همه داشت. آره. شیرین زبون بود. بچه شیطونی نبود، شیطنت نمیکرد، بیشتر وقتشو با زهرا میگذارم. من این سوال بپرسم، این که شما میگید امیر محبت زیاد داشت، امیر خنده‌رو بود، یعنی یه تفاوتی با بقیه بچه‌ها آره خیلی تفاوت داشت. شما حس می‌کردید؟ آره من میفهمیدم. ما با خانواده‌های شهدا که توفیق داشتیم صحبت می‌کردیم، اینکه اون شهیدشون به نسبت بچه‌های دیگرشون آقای حیدری خاص بوده. یعنی این اصله که کسی که شهادتگونه زندگی میکنه یه سری رفتارهایی داره که متمایزه، حتی با خواهر خودش، با برادر خودش، و این در نتیجه به شهادت منتهی میشه. پس امیرعلی، شما به عنوان مادرش میگید که امیرعلی نسبت به بقیه بچه‌هام خاص‌تر بود. آره خیلی خاص بود. خب اخلاقش، رفتارش، کردارش، گفتارش، همه چیش فرق میکرد. نگاهش، محبتی که میکرد، هیچ وقت عصبانی نمیشد، هیچ وقت دل کسی رو به درد نمی آورد. مسواک زدنشو، قرآن خوندنشو، از اینکه عاشق برنامه محفل بود. برنامه محفل خیلی زیاد بود. وقتی برنامه محفل شروع میشد میگفت ما اون کاری به من نداشته باش تا برنامه محفل تمام بشه. مثلا خودمون اینجا نشستیم، امین رد میشد، حالا پاش ناخواسته برخورد میکرد به پای شما، میگفت انگوش کوچیکشو میاد، میگفت حالا بگو منو بخشیدی. بگو منو بخشیدی. تا کلمه بخشیدن رو نمیگرفت من میگفتم برو حالا بخشیدم دیگه. می نشستم تا خاص میگفتم مامان کار بدی کردی. گفت دیگه نمیکنم، قول دیگه این کارو نمیکنم، بگو منو بخشیدی. بعد ما سفره که میکشیدیم، غذا که میکشیدم براش، یعنی اینطوری نبود که هی مثل بقیه باشه، هی بیاد سر سفره یا غذا این چیزا براش مهم باشه، نه. بعد بچه‌ها میفهمیدن که امیر حساسه نسبت به این چیزا. قاشقش میذاشتن روی بشقاب غذاش، دیگه اعتماد نمیکرد، خودش میرفت برمی‌داشت میآورد. یا از مدرسه که میومد جورابش خودش میشست. خب میگفت مامان من برم یا آبی بزنم یا همون بزنم. گفتم مامان جان شما نمیتونی، من خودم باید همونت بزنم. سیما کریمی که حافظ کل قرآن بود و معلم قرآن 3 تا 6 بود، امیر علاقه خاصی به سیما داشت. همسایه بودیم، دوست بودیم، ولی همیشه خاله صداش میکرد. میگفت من هر روز سیما رو میبینم، سیما منو نمیبینه. بعد سیما که میمد خونم میگفت امیرعلی منم تو رو میبینم، تو منو نمیبینی. اینقدر محبت داشت امیر. فکر میکنم شما چه گفته بودید که خواستید برید محفل. آره یه مدتی امیر رو اونجا یه مؤسسه‌ای هست، استاد ما ناصری، قاری بین‌المللی قرآن، اونجا ثبت نام کرده بودم. امیر رو یه مدتی ثبت نام کردم. من دختر بزرگم هم پای 11 بود، هم کلاس زبان میرفت، فرصت نمیشد که حالا امیر رو ببرم. امیر دوست داشت چون زهرا کوچیک بود، حالا تو خونه باش کار میکردم. بعد پارسال یه برنامه شد که برنامه محفل و حالا تر خونه به خونه، به خاطر که بچه‌ها سر ذوق بیان به قرآن رو بیارن، خانواده‌ها دعوت میکنن از این مؤسسه که تر خونه به خونه، حالا مسجد به مسجد میرفتیم و این برنامه اجرا میشد. حالا قرآن بود، سرود بود، تواشی بود، این چیزا بود. پارسال اولین شبشو من دعوت کردم که حالا برنامه ریزی کردیم. قرار بود نیمه رمضان اجرا بشه. استاد گفتن که حالا نیمه رمضان برای برنامه‌های بزرگتر، جاهای بزرگتر میریم. سیما شوخی کرد به من، گفت بگو استاد برنامه ما هم خیلی بزرگه. بعد قرارمون این شد که دوشنبه شب حالا مسجد دانشگاه فنی حرفه‌ای اونجا حالا تهیه کرده بودیم، بعد کارا رو انجام داده بودیم که دوشنبه شب بحث افطاری و شام و برنامه باشه که شنبه بچه‌ها شهید شدن. خدا به شما صبر بده خانم کمالی. من اجازه میخوام که بخش اول گفتگومون رو به پایان برسونیم و محضر آقای حیدری هم باشیم، صحبت‌هایشون رو بشنویم، روایت کنند از ایثاری که کردن، از صبوری که به هر حال
کردن در این اتفاقات ایشون رو هم داشته باشیم. از بینندگان عزیز مجدد تشکر میکنم. در بخش دوم انشاءالله برمیگردیم و محضرتون هستیم. ممنونم که میراث رو نگاه میکنید. با بخش دوم گفتگو محضرتون هستیم. جناب آقای حیدری، من مجدد سلام میکنم. انشالله گفتگو رو آغاز کنیم. بفرمایید، روایتتون رو میشنویم. روز 9 اسفند روز واقع من محل کارم بودم. حول و حوش ساعت 10:20 یا حالا چیزی بالا یا پایین یکی از دوستان خوب ما از تهران تماس گرفت. دیدم گریه میکرد. گفتم چی شده حاجی؟ گفت متاسفانه بیتو زدم. از خودم بیخود شدم. سریع از محل کارم اومدم بیرون. تو همین نشسته بودیم. حول و حوش 11 و 20 دقیقه بود که صدای انفجار مهیبی کل مینا و صداش پیچید. 1 دقیقه نگذشته بود و خانمم تماس گرفت. حاجی سریع خودتو برسون که مینابو زدن و مدرسه رو زدن. تو همین سریع سویچو برداشتم. موشک دومی خورد. یعنی کمتر از 1 دقیقه با فاصله کمتر از 1 دقیقه موشک بعدی رو زدن. نزدیک بودید به اون؟ یه مقداری فاصله داشتیم. ما بازار بودیم ولی صدا کل مینابو پیچون. قریب 34 نفر از شهدای دانش آموز مدرسه و معلم و والدین از اقوام درجه 2 ما بودن. پسرعمه، پسرخاله، پسردایی، بچه‌های پسردایی، نوه‌های عمه، نوه‌های عمو. 34 شهید اینا بودن. ولی هر 168 نفر متعلق به ما و کل ایران بودن. من هیچ موقع نمیگم که این 34 نفر مال ما. همه شهدا متعلق به ما بودن. به محض ورود دیدم یه تعداد عزیزان که همسایه مدرسه بودن زودتر رسیده بودن و مونده بودن که چه کار کنن. به محض ورود از ضلع شمالی وارد شدم که کلاس مهد و کودکستان بود. 2 کلاس آسیب زیادی ندیده بودن. برخورد کردم اولی مورد رو با پیکر شهیدی که سریع اونو لای چادر پیچیدیم و کنار گذاشتیم. هدفم این بود که زودتر برم جون عزیزانی را که زنده هستن نجات بدم. چند گام جلوتر گذاشتم با پیکر شهیدی مواجه شدم که نصف بدن، یک سمت ستون و ستون عظیم بطنی روی شکم این عزیز بود و از سینه و سر قسمت دیگه ستون که با زور بازو نمیتونستیم این ستون رو جابجا کنیم. هر حال تو همین رفتم نقطه‌ای که تلی از خروار مدرسه رو هم بود، آوار شده بود و یه روزنه‌ای پیدا کردم که تا
محکمه تونستم برم داخل. در اونجا صدا زدم، گفتم عزیزایی که حالا خودم احتمال میدادم شاید زیر آوار باشن، گفتم عزیزی اگه صدای منو میشنوه فقط با صدای بلندتر جوابم بده که ما بتونیم مسیر رو زودتر به شما پیدا کنیم که به زودتر به شما برسیم. توی همین صدای دانش آموزی هنوز تو گوشم هست که گفتم همون کمک کن. متوجه شدم که این نقطه دانش آموزا حالا تعدادش رو نمیشد تخمین بزنی ولی زنده هستن. سریع عزیزان رو دعوت کردم به کمک کردن. رفتم زل جنوبی، دیدم دانش آموزا چون طبقه بالا نصف کلاس ها ریزش کرده بود و نصف دیگه مونده بود، دانش آموزا توی آتیش گیر کرده بودن. عزیزان رو فرستادم یکی دو تا بالا، اونا رو با دستشون رو گرفتن و آوردیم پایین که سریع دیگه آمبولانس رسید، ماشینای شخصی رسید، خانواده ها رسیدن، اینا رو انتقال دادیم به بیمارستان و چیزی نزدیک 6 الی 7 نفر دانش آموز دختر ما سوختگی داشتن. سوختگیشون شدید داشتن. شدید الان در قید حیات. بله در قید حیاتن و الان مداوا کار مداوا انجام میره. و زهرا حیدری، نازنین زهرا حیدری متاسفانه بینیشو، چشمشو، فکشو اینا رو دست داده و عزیزانی که بالا بودن دانش آموزا رو پایین آوردیم. سریع شروع کردم به از نقطه‌ای که راحت‌تر میتونستم راه پله طبقه بالا که بتونم شهدا رو سریعتر از زیر آوار بیرون بیاریم. آقای دایی، وضعیت پدر و مادرها رو میتونین اونجا؟ پدر و مادر فقط روی زمین نشسته بودن و زجه میزدن، گریه میکردن، منتظر بودن که فقط پیکر بچه هاشون از زیر آوار در بیاد و صبوری، استقامت خانواده های شهدا مثال زدنی نیست. واقعا این خانواده ها اینقدر قرص و محکم وایستاده بودن که میگفتن دانش آموز ما در راه خاک و نظام و کشورمون رو دادیم. ما پیکر شهید حمید سالاری پسر عممونه. لحظه ای که حمید سالاری میاد دنبال دخترش جلوی راه پله، موشک اولی دنبال دخترشون، موشک اولی که میخوره متاسفانه همونجا با دخترش، دست دخترش توی دست خودش شهید شد. یه روایتی حمید آقا داره. بله. شما به من گفتید خالی از لطف نیست، اینو ببینم. همیشه لطف داشتن، اینقدر مهربون بودن، اینقدر پای کار بودن، اینقدر هیئتی بودن. همیشه تکه کلامش ای بود، میگفت دایی، من پسر داییشون بودم ولی چون احترام خاصی میذاشت میگفت دایی جان چرا محله ما، روستای ما شهید نداره؟ من ازت خواهش میکنم که برای روستای ما یه جاویدالاثر، یه شهیدی بیاری که ما شهیدی حداقل توی روستای حلواییمون داشته باشیم. تنها پیکری که سالم از زیر آوار در آوردیم پیکر شهید حمید سالاری و دخترش بود. همه پیکرها هربن ارباب، همه پیکرها یا انگشت بود یا مچ بود یا آرنج بود یا سر بود یا دست بود یا پا بود. بیشتر پیکرها بالای 90% پیکرها تیکه تیکه شده بود. و عزیزان می اومدن، قوم و خویشا، فامیل نزدیک درجه یک میگفتن حاجی حمیدو از زیر آوار بیار. یه جمله دیگه گفتید من خاطرم هست، محضرتون بودیم اینا. یه جا فرمودید که خیلی سخت بود چون داشتن نگاه میکردن بله. و از حالت چهره شما متوجه میشدن که این پیکری که بیرون کشید اگر که قابل شناسایی بود از اعضای خانواده بودن. خیلی اون لحظه سختی بود برای شما. پیکرهایی که از زیر آوار بیرون می آوردیم خانواده ها سریع مراجعه میکردن، می اومدن نشونه های بچه هاشون یا معلمی رو میدادن که
دانش آموز من، پسر من این نشانه ها رو داشت. من از زیر ناخنام خون می اومد. عزیزی که خواهرشون شهید شده بود اهل یاسوج بودن. این مرتب آب معدنی خالی میکرد رو سر و بدن من. فقط میگفت حاجی من خواهرم از شما میخوام. برام خیلی سخت بود. فقط نشانش این بود 7 تا علنگوی طلا دستش بود. فقط یک دست رو داشت. فقط همین یک دست. اینو پیدا کردیم فرستادیم بیمارستان. بعد که اومد سراغم گفت چی شد حاجی؟ گفتم شما تشریف بر بیمارستان. نتونستم بهش بگم اون لحظه که پیدا کردم. داغ عظیم رو بخواید بگید توی جمله چی میگید الان؟ شهید محمد طاهای ملاحی فردای روز دوم پیدا کردم. باباش بالای تل خروار وایستاده بود. دانش آموزای پایه 4 دبستان قریب به 12 نفر لای همدیگه زنجیروار، دست و پا زنجیروار بودن. پیکر این شهیده فقط یک پا سالم بود. من از روی کتاباش که در آوردم دیدم نوشته محمد طاهای ملاحی. در آوردم سرم انداختم پایین. باباش متوجه شد. گفت حاجی طاهای منو پیدا کردی؟ سریع پاشو که دید گویی کفشو خودم صبح پاش کردم. و تا تونستیم این 12 دانش آموز پایه 4 رو در بیاریم قریب به 2 الی 3 ساعت زمان بود چون زیر آوار مونده بود. این صحنه هایی که شما تعریف میکنید ما شنیدنشون هم برامون سخته. حالا توی قسمت بعدی گفتگومون و قسمت آخرمون بینندگان میبینن و متوجه میشن که من از چه باب دارم صحبت میکنم. از شما اجازه میخوام که بخش سوم گفتگومون انشالله بیاد و برسه، بخش دوم رو به پایان برسونیم. انشالله در بخش دوم با شما هستیم خانم کمالی و پایان بخش روایت و گفتگوی امشب ما باشه اون لحظات و اون روز آخری که امیرعلی رو بدرقه کردید. از صبوری شما بینندگان تشکر میکنم. میرسیم انشالله بخش سوم به گفتگومون. ممنونم. ممنونم از شما مخاطبین برنامه میراث. به بخش سوم و بخش پایانی گفتگومون رسیدیم با جناب آقای حیدری و سرکار خانم کمالی. خانم کمالی، پایان بخش گفتگوی ما در بخش سوم انشالله میشنویم روایتتون رو و از حال و هوای روز آخر، یک روز قبل شهادت، برای ما بگید که فکر میکنم خودتون هم اینو احساس کردید که امیرعلی یک امیرعلی دیگه ای شده برای شما. خودتون روایت کنید. یه چند وقتی بود از روز 6 که ما مشهد برگشتیم نشد برم شهر. سر همون تصادفی که بچه‌ها داشتن. تصمیم گرفتم بچه‌ها رو ببرم شهر براشون خرید انجام بدم. رفتیم بازار با هم دیگه، همه بچه‌ها رو بردیم بابای بچه‌ها. اونجا که رفتیم محمد مجتبی باباشون بودن، امیر و زهرا و عارفه با من بودن. رفتیم مغازه کفش خریدم براش. لحظه کفش خریدم فهمید که من گرون خریدم کفشا رو. جوراب خریدم. داشتم مغازه بیرون میومدم یکی چادرمو گرفته. گفتم چیکار داری؟ مامان ممنونتم. امیرعلی گفت آره مامان ممنونتم.
بعد تو بازار که داشتیم راه میرفتیم یه آشنایی دیدیم، گفت امیر کفش نو خریدی بخواب با کفشات. گفت مگه کسی با کفش میخوابه؟ امیر اون کفشا رو 3 روز پوشید، دوشنبه و سه‌شنبه و چهارشنبه. کفشی که برای عیدش خریده آره بود. کفشایی که برای عیدش خریده بودم. گفتم مامان من کفش ورزشی هم برات میخرم. فکر کنم سه‌شنبه چهارشنبه بود. روز پنجشنبه پسرم طرح بحران میره محمد اومد جلو سینک ظرفشویی داشتم ظرف میشستم، میگفت مامان اگه جنگ شروع شد اجازه میدی من برم؟ من که دوست داشتم، همین آرزوم این بود، چون میدونم که بهترین رزقی که خدا به انسان میده همون ارثیه، بهترین سرمایه از نظر من همون شهادته. ولی دوست نداشتین امیر رو از دست بدید. دیگه واهمه داشتم همیشه 2-3 روز قبل شهادتش، من نمیدونم چی میشد، همش واهمه داشتم که این پسر من همه چیز با خودش آورد، یه وقت چشش نزنه اتفاق براش پیش نیاد. اینطوری بودم که ما 2 روز قبل شهادت امیر مهمون داشتیم تو خونم، نشستم مشق با امیر کار کردم، نشستیم تا ساعت 11 شب انجام دادیم. من حواسم نبود، معلم گفته بود تم 17 که رسیدیم به تم 16، به اینجای صفحه رسیدیم. این آخرین آره این آخرین صفحه که آره که امیر همون شب تا 11 شب نشستیم و انجام کار دادیم. کردیم. آره. بعد ساعت 1 شب بلند شدم، سحری درست کردم، سفره رو پهن کردم، بچه‌ها بیدار کردم مامان بلند شید سحری بخورید. اون صبح ما هیچ کدوم نتونستیم چیزی بخوریم. گفتم بذارم امروز امیر بخوابه. حالا حواسم نبود که داداش بزرگش کتاباش محل کار باباش یادش رفته بود. گذاشتم ساعت 6 بود. من نیم ساعت بیشتر وقت نداشتم با امیر کار کنم. نیم ساعت گذشت 6:30 شد، باباش گفت آمادهشون کنید که دیگه باید بریم کتابای محمد رو برداریم. یه شوخی باش کردم، این کتاب و اون کتاب پیکانو بود با کتابای درسیش همین گذاشت تو کیف، من شوخی کردم بهش. گفتم مامان کیفو همراه خودتون آوردین؟ این کیف آره. این کیف مدرسه‌شه ولی کتاباشو همیشه خودش. امیر همیشه کتاب کیف مداد رنگی همه چی خودش، مثلا کتابای آره این کتاب کیف امیره که این دیگه چیزه. خب مثلا کتابایی که بلندتر بودن تو یه جیب جدا میذاشت، کتابای کوتاه‌تر جدا، دفترها جدا، یعنی اینطوری خودش چیز نظم داشت. اگه من میذاشتم درش میاد. یه مرتبه من شوخی کردم جلو آشپزخونه، گفتم که امیرعلی من به معلمت زنگ میزنم میگم که شما چهارشنبه پنجشنبه رو همش با تلویزیونی با دوستاتی. دیدم بچه کتاباشو در آورد تو کیف که من نمیبرم، رفت بگیره به خوابه. فکر کردم حالا برمیگرده، رفتم تو اتاق گفتم مامان شوخی کردم ببخشید، من شوخی کردم به معلمت. گفت راست میگی مامان؟ خوشحال شد، منو بوسید، خوشحال شد و رفت بیرون. یه مرتبه دیدم امیر اومد، چون همیشه دوست داشت پول با خودش ببره. این پولو که آره واقعا رو همون واقعا رو دوست داشت پول ببره. این پولو که میبرد پس انداز میکرد. زهرا که سابقه نداشت اون روز بیدار بشه، بیدار شد رفت گفت امروز امیر رو نفرستید مدرسه. همش آره زهرا گفت امروز امیر نفرستید. آره همین دختر 4 سالم. 4 سالشه. آره سابقه نداشت که صبح بیدار بشه. رفتیم تا جلو در حیاط که ماشین، یه حسی به من میگفت که چه اتفاقی میخواد پیش بیاد، نکنه تصادفی چیزی. حالا دیگه یادم رفته بود که اون 2-3 روز ما واهمه داشتیم و این استرس داشتیم، حالا این مذاکره بود و اون جنگ 12 روزه بود و این کار خودشو کرد. اون چند روزه این حال هوا رو داشتم، این شنبه نه، این حال هوا رو نداشتم. یه استرسی داشتم، گفتم برم امیر رو بیارم زهرا بغلش کنه بوسش کنه. گفتم دیگه تا من بیارم دیر میشه. رفتن، نشد که نه من زهرا رو امیر رو بغل کنم نه زهرا. رفتن مدرسه. باباش میگه اونجا که رفتم امیر رو پیاده کردم، گفت عجیبه همیشه امیر 2 بار خداحافظی میکنه، اون روز خداحافظی نکرد. رفتم محل کار، تعجب کردم که چرا امیر خداحافظی نکرد. من گرفتم خوابیدم، یکم خوابیدم بیدار شدم، پسر وسطی هم تو سالن بود داشت درسش مینوشت. گفتم مامان ساعت چنده؟ گفت 8. حالا نمیخواست که من بیدار بشم. هر کار کردم خوابم نبرد که بابای امیرعلی زنگ زد، گفت که تهران رو زدن. چون میدونستن من انقلابی هم، حالا پشت رهبرم هم، خیلی آرزو داشتم رهبر رو ببینم، یعنی همسایه هامون و خانواده هم همه میدونستن، همش منو میگفتم مادر شهید، واقعا هم مادر شهید شدم. گوشی زنگ خورد، گوشی رو برداشتم رفتم بیرون با سبد لباسی. خانم سالاری بود، معلم امیرعلی گفت که خانم کمالی امروز بیاید دنبال بچه‌ها که امروز زود تعطیل میشه. انگار کسی سر زبون من بیاره. گفتم آره میدونم، ولی من امروز امیر رو با شوخی کردم، اذیتش کردم. گفت اتفاقا همین الان کتاب فارسیشو آوردن رو میز گذاشتن که بهمون گفتن که بچه‌ها زود مرخص میشن. آره که شروع کرد بزدن، انگار بالا سرم بود. من
اون موقع تکبیر میگفتم، یعنی تا جایی که نفسم کار میکرد همش میگفتن الله اکبر و مرگ بر آمریکا. اینطوری کردم فکر میکردم بالا سرم جنگنده است، نمیدونستم موشکه. در حیاط باز کردم دیدم مردم هنوز از خونه‌شون نیومدن بیرون. نمیدونستم، فقط من فکر میکردم حالا داره میزنه دیگه. رفتم داخل، نشنیدم که چند بار زد. فقط زهرا رو بغل کردم که چون زهرا یه خاطره تلخی تو برج 6 داشتیم که خونمون لرزید، در پنجره هم لرزید، انگار رد برق داره میزنه. روشن بود در خونمون که یه چیزی انگار چی بگم بهتون، حجمش بزرگیش قد این کیف بود، بزرگتر بود کوچکتر بود، انگار از بلند افتاد تو حیاط خونم. یه چیز قرمز، حس میکنی یه زغالی، یه حلب زغالی، یه چیزی انداختن تو حیاط. همون لحظه من چی بگن دلم میزد، حالم چی بود، یه حسی بهم میگفت که فکر کردم مدرسه دارم و مدرسه رو زدم. یعنی خودتون یه آره تصورم بود که مدرسه داشتی حس که حال خدای مدرسه نکرده رو مدرسه رو داشتم. زدن آره حس حال مدرسه داشتم. ولی خب کسی بهتون اطلاع نداده؟ نه. بعد از حیاط رفتم بیرون، حالا تازه داشتن از خونه میومدن بیرون که دخترم هم مدرسه، بچه‌هاش مدرسه فاطمیه قسمت شیخ آباد. بهش گفتم که بیا بچهای منو بگیر که من خونه خراب شدم، مدرسه رو زدم. من همش تو این خیابون با صدای بلند تکبیر میگفتم، مرگ بر آمریکا میگفتم. خودم بهتم زده بود از بس که عجله داشتم و که میخواستم زودتر برسم. اونجا که رسیدم نگاه کردم خود این کوچه مدرسه نیست، دیدم که ساختمون مدرسه آتش گرفته. دیدم که بچهای زنده دختر بود، حالا از این قسمت دخترها داشت می آوردن، بعد خانواده‌ای بودن بچه‌ها رو تو ماشین میذاشتن. ولی من همین هدفم اینطوری بود که برسم به این قسمت، که همینطور میرفتم حس و حالی نداشتم. خب همون روزه حضرت زینب میخونن. سمت گودال. آره. بعد لحظه که من رسیدم دیگه اون تکه پیکرایی که لحظه که موشک میخوره و بچه‌ها پرت میشن، اون تکه سرا دستا اون چیزا رو جمع میشه دیگه، اول آمبولانس میبره. من چیزی تو حیاط ندیدم. دیدم که یه مقدار خانواده، حالا بابای امیرعلی زودتر از من رسیده بود، داداشش و بقیه مردم که یک قسمت بالای ساختمون بودن داشتن آوار برداری میکردن. یه چند تا خانواده بود تو حیاط. هرچی نگاه کردم پیکری نبود، یه پیکر معلم بود یا حالا یکی از خانواده ها که سرش از تن جدا شده بود، سرش یک قسمت بود، این پیکر جمع شده بود. یکی از خانواده ها همسایه‌مون میگفت که من اومدم این چمن مصنوعی رو گذاشتم روش، دیدم که یه جایی بدنش انگار شاتور خورد ولی سر جدا بود. من حس حالم همه این بود که برم کمک بدم، نمیتونستم گریه کنم، نمیتونستم زجه بزنم، ناله بزنم. همش امام زمان امیرعلی چی؟ همش امام زمان من در کار می آوردم. نمیدونستم این بچه‌ها زندن یا شهید شدن. رفتم جلو، همون در پلم بود، میگن آقای حیدری گفتن که چی شده بود، پلم شده بود تازه، حالا ماشین آتش نشان تازه رسید، حالا شلنگ بالا میبردن که آتشو خاموش کنن. که من گفتم یه سنگی یه بلوکی منم مثل مردم کمک کنم، در صورتی که بابای امیر اون بالا داشت کمک میکرد، داداش همچنین داشت کمک میکرد که میگفتن خواهر برو شما نمیتونی، بچه شما هم مثل بچه من. گفتم منم میخوام کمک کنم دیگه. اون دری که من همیشه میرفتم داخل نبود، من میرفتم پیش مدیر، حالا کار فرهنگی بود نبود. بعد حالا بچه‌ها خانواده ها اینا بودن دیگه، حالا اونایی که کمک میکردن به یه طریقی یه سوراخی باز کردن و از اون سوراخ اول یه چند تا مرد بود فکر کنم آوردن بیرون، بعد دیگه چند تا دانش آموز بود، حالا نمیدونم زندن یا نه. بعدش هر چی می آوردن پیکر شهدا بود تو کاور بود. خب شما من دو میزدم، من نمیتونستم و نمیذاشتن. خب دیگه بابای امیر اومد گفت نمیتونی، داداشم اومد گفت نمیتونی، بذار. گفتم من میخوام کمک کنم. برسیم به اینجا که شما می‌خواستید کمک بدید. آره. امیرعلی رو اینجا چیکار کردید؟ امیرعلی هنوز خبر ندید. کی خبردار شدید از امیرعلی؟ بعد رسیدیم به ساعت 3 و خوردی همون که روز ساعت آره 3 دیگه 3 و خوردی شد، 3 و 30 دقیقه شد که یکی زنگ زد گفت که بچهای اول رو بردن بیمارستان، امیرعلی رو یکی دیده زنده است. من به بابای امیرعلی گفتم که مدرسه با شما و بیمارستان با من اونجا رو میرم ببینم چه خبره، شما اینجا کمک بدید. خیلی شلوغ بود، خانواده اومده بودن، مردم همه اومده بود، اوضاعی شده بود اونجا، کربلا بود دیگه. در بیمارستان راه نبود که بری داخل. میگفتم من چیزی نمیگم، من سر صدا نمیکنم، فقط میخوام برم گمگشتم رو پیدا کنم، بذاری من برم، من مامان امیرعلی ام. بعد نگاه کردن تو بیمارستان که گفتن
لیستی به اسم امیرعلی نیست. اون قسمت بیمارستان دیدم یه نفر لیست زنده ها رو میخونه، دیدم که نیست، اسمی از امیرعلی نیست. کی به نتیجه رسیدید که شهید شده و رسید- چی کار کردید؟ که رسید بعدش به چی جایی شد؟ که 11 شد، 11 نیم بود یا 11 شب؟ 12 بود. آره من دیگه اون موقع خیلی دل شکسته شدم دیگه، طاقتم سر بود دیگه. خیلی یعنی چی بودم، یعنی تا 11 آره. شب اون آره. روز هنوز آره نمیدونست. هنوز خبری امیر نبود. من هرچی زنگ میزدم میگفتن که همه پیکر شهدایی، که من رفتم از حیاط بیرون تو کوچه و دستام رو به آسمان بلند کردم و همش با امام زمان نجوا میکردم. دوباره طاقت نیاوردم، به 5 دقیقه نرسید گفتم باید برم مدرسه. که رسیدم جلو در، بابای امیرعلی زنگ زد گفت که امیر دفتر سبزشو برده یا نه. احتمالاً این دفتر. همراهتون. من فکر کردم این دفتره. گفتم آره امیر برده. گفت دیگه نیا مدرسه. گفتم من میام. 3 بار تکرار کرد گفت نیا مدرسه. گفتم میام. گفت بردنش، بدن نصف نیم است، نیا. نمیدونیم من با چه حالی خودم بیمارستان رسوندم، با چه حالی رسیدم در به بیمارستان. چقدر حالم خراب بود که وقتی رسیدم آمبولانسی که دیدم گفتم من با مدرسه هماهنگ کردم. من همراه اولین پیکر رفتم داخل. اونجا یه بچه‌ای بود که اینجاش ضربه خورده بود، تازه آرایشگاه رفته بود، حالا چی بود ولی سر و دست و پا داشت. گفتم امیرعلی، ولی فرصتی نداشتم، حالا به خاطر شرایط جنگی بود که مثلا خدای نکره دوباره بزنن چی بشه. گفتم بگو که امیرعلی یا ما مجبور بزنیم. داشتم میگفتم الان با خودم یادم رفته بود که من 2 تا دندون امیر رو برده بودم دکتر رو، دندوناش عصب کشی کرده بودم، روکش زده بودم. گفت که پشت سرتو نگاه کن امیرعلی اینجاست. وقتی من کاوه رو باز کردم تنها نشان امیر همون دفترچه کوچیکه 2 سانتی بود، 2 سانتی متر بود، 3 سانتی متر بود که عکسش تو گوشیم هست، احتمالاً فرستادم برات. که من اون لحظه من صحرای کربلا برام زنده بود. چشام تار میدید. اون پیکر رو درست ندیدم کجای بدن، فقط فهمیدم که نصف نیمه است. نفهمیدم این گردن پسرمه یا کمرش. فقط اون دفترچه نوشته بود امیرعلی که من یاد گلوی پاره علی اصغر افتادم. من اون لحظه یاد سر بریده امام حسین افتادم. همه اینا زنده شد برام. کاوه رو که باز کردم دست کشیدم، تاریک بود. یعنی چشای من شاید تاریک میدید، شاید چشای من دیگه خواست خدا بود که این پیکر رو نبینم که سوخته یا نه. که رفتیم خونه دیگه، گفتن برید، نذاشتن برید خونه. اون شب خدا میدونه چی بی من گذشت تا صبح شدمش میگفتم حججی بی سر. گفتن نگید، میگفتن نگی، گفتم حججی بی چرا؟ سر. چون به سرتون سر نداشت؟ آره دوست داشتم دوباره برم امیر رو ببینم ولی شرایط اجازه نمیداد. تا عصرش ما رفتیم لشکر، صبحش تشییع پیکر شهدا بود. من این افتخار رو دادم به روستای درجادون، گفتم من سنگ رو دلم میذارم این روستا از وجود این شهید بهره مند پیکر بشه. امیر رو بشاگر دفن کردیم. آره دفنش. تموم ولی شد؟ به این نه، خیلی منظورم باشه اینه که بود. پیکر امیرعلی آره کامل نبود، کامل نبود. ناقص. من لحظه شماری میکردم برسم اینا، پای من برسیم اینا، که من برم سردخونه به سردخونه بگردم دنبال سر بچم. بیمارستان زنگ زدیم گفتن که بردن پیکر شهدا رو بهشت زهرا. اونجا که رفتم خدا میدونه که من چی دیدم. همون تکه پیکرایی که آقای حیدری اونجا تکه به تکه، اون تکه کوچیکایی که نمیشد غسل بدید، نمیشد کفن بکنید. فقط خدا به داد دلم. چی میگم، با جرئت میتونم بگم حضرت زهرا اون پیکرا رو دید. اون مادرها اگه میدیدن، اون مادرها فقط دست و پا رو رفتن شناسایی کردن، ندیدن که بچه هاشون چی شدن. اونایی که سر نداشتن پا نداشتن، اون تیکه پیکرها چطوری بود. که من به یه پیکری مشکوک بودم، رفتم خونه گفتم من با این حال هوام خیلی بد بود که فردا چی پیکر داره. امیر رو دفن نکردیم بله شما؟ من راضی نبودم به اون. من یعنی به اون دنبال راضی این بودین که دست و سرش پیدا کنم. من چهره امیر رو میخواستم ببینم. راضی نمیشدید به اون؟ نه میخواستم خودم ببینم. من لمس کنم. معذرت میخوام آقای حیدری، شاید به خانم کمالی هم سخت بشه. تو بشاگر از سینه به پایین بود. از سینه به پایین پیکر آره. امیر. بدن کامل نبود. از سینه به پایین بود، اونم بدن ناشناخته. فقط شناسایی امیر همون دفترچه بود خب که بعد اومدید حکمت- و گفتید جورابش شاید شبیه به اون جورابی باشه که باباش براش خریده. آره. خب بعد صبحش ساعت 8 که شد دکتر هاشمی اومد، بنده خدا خیرش بده، زحمت زیادی کشید. بله بعد دستور داد تک به تک کاورا رو آوردن باز کردن. آره جلوم باز کردن. من میگفتم اگه مادری بود میشناختیم پیکرا رو، چون کاورایی بود که هنوز قابل شناسایی بود.
تا رسیدیم به اون پیکرایی که میگفت دیگه نیازی نمیشد غسل بدید، نمیشد کفن کنید، نمیشد برای آزمایش ببرید. تا رسیدیم به اون پای قطع شده، اون دستای قطع شده. دیگه من ناامید شدم، چیزی از امیر ندیدم. همه رو زدن آمبولانس ها، حالا پیکر شهدا رو، که دیدم 3 تا دست بچه کلاس اولی تو پیکر دست و پا. ترسم از این بود دستای امیر رو بلند کنم مامانم چه حالی میشه، حالش بد میشه. مامانم مشکل قلب داره، یه وقت مامانم از دستم بره. سعی کردم که با آرامش برخورد کنم، هیچی نگم، هرچند که تو دلم یه چیز دیگه بود که بروز ندم. گفتم دستای امیرعلی. گفت شما میشناسی؟ گفتم آره، من عکس دستاشو دارم. وقتی که امیر تو کتابش مشقشو زیبا نوشته بود، معلم گفت لطفاً اجازه دهید خودش بنویسد. من زنگ زدم به خانم معلم، گفتم که خانم معلم امیر زیبا مینویسه. گفت ببخشید من فکر کردم مثل بقیه خانواده حالا مینویسن چی میکنن، اینطوری بود. دستای امیر پیدا. آره، بر اساس اون دستای امیر از آرنج تا مچ دست بود. یکی دستش گره زده بود مثل دست آقا. بدنشو از تنه به پایین بشاگرد. دستاشو کجا؟ دستاشو بیشترای مینا. آره دیگه یه پیکری کوچیک اینطوری جمع بوده، چی بود نفهمیدم چیه. بعدش اون لحظه که من تشریح کردیم دستای امیر رو، من دستا رو تقدیم امام زمان کردم. دستای امیر رو بلند کردم رو به آسمان، گفتم امام زمان این نذر شماه، بپذیرش. گفتم خدایا بپذیرش، این قربانی از من قبول کن. گفتم مردم دنیا بدونید، مردم جهان بدونید، اونایی که فکر میکنید رهبر ما کی بود، اینو بدونید، به خاطر بسپارید که رهبر ما مظلوم بود، مظلومانه شهید شد، بچهای مظلوم ما دعوت شدن، لبیک رهبرشون رو قبول کردن و به شهادت رسیدن. کمالی در تمام لحظات گفتگوی من با شما آقای حیدری هم تصدیق کنن، وجه‌های مختلفی از کربلا برای ما زنده شد و ما داریم میبینیم این صلابت خانم کمالی و این صبری که شما دارید پیشه میکنید توی رفتارتون، توی گفتارتون، خودش یه میراثیه که نمیشه به سادگی از کنارش گذر کرد برای این مسیری که انشالله ثابت قدم باشیم هممون توی این. ما توی میناب پیکرهای بی سر رو دیدیم، پیکرهای بی دست رو دیدیم، پیکرهایی که از بدن نصف بودن دیدیم. بیشتر پیکرهای ما همش شهران ارباب بود و من میگم شهادت توی این جایگاه اتفاقی نبود برای عزیزان. انشالله که به زودی زود تعجیل بشه در فرج. خیلی ممنونم لطف کردید به برنامه میراث تشریف آوردید و ما قدردان شما هستیم. امیدواریم که ذره‌ای تونسته باشیم که دین خودمون رو به شهدا ادا کرده باشیم. از بینندگان عزیز و محترم که این برنامه رو در شب 6 میراث تماشا کردید خیلی ممنونم، خیلی سپاسگزارم. امیدوارم که در پناه خداوند باشید. شبتون بخیر. یا علی مدد.